سوالی که مطرحه الان اینه: چرا همین حالا باید این پیامو بشنوی؟ شاید عجیب باشه، از میون این همه صدا، این همه تصویر، این همه پیام و این همه چیزی که هر روز از جلوی چشم ما رد میشه، تو همین چند دقیقه رو انتخاب کردی. اما من میخوام قبل از اینکه فال و پیام امروز رو شروع کنم ازت یه سوال بپرسم. اگر این پیام دقیقاً در زمانی به تو رسیده که بیشتر از همیشه به یک نشونه احتیاج داشته باشی، چی میگی؟ اگر قرار بود امروز فقط چند دقیقه از این شلوغی فاصله بگیری و یک جمله بشنوی که کمی دلتو آروم کنه، آیا براش آماده ای؟ گاهی ما فکر میکنیم باید جواب زندگی رو در اتفاقهای بزرگ پیدا کنیم، در یک تماس، در یک پیام، در برگشتن یک آدم، در پیدا شدن یک پول، در باز شدن یک در اتفاقی که مدت هاست منتظرش هستیم. اما خیلی وقتها قبل از اینکه اتفاقی در بیرون زندگی ما رخ بده، یک اتفاق کوچیک درون ما رقم میخوره. یک آرامش، یک حس عجیب که میگه صبر کن، هنوز تموم نشده. و شاید دلیل اینکه امروز این غزل حافظ رو میشنوی همین باشه. نه اینکه قراره حافظ آینده تو رو با قطعیت برات تعریف کنه، نه، بلکه شاید این غزل اومده باشه تا چیزی رو که در هیاهوی زندگی فراموش کردی دوباره یادت بیاره. اینکه هنوز میتونی امیدوار باشی، هنوز میتونی مراقب دلت باشی و هنوز میتونی چیزی رو که ارزشمنده از دست ندی. اگر این روزها ذهن شلوغه، یک تصمیم در دل داری، منتظر خبری هستی، کسی در فکرت مونده، اگر کاری رو شروع کردی و هنوز نتیجهشو ندیدی، یا حتی اگر هیچ کدوم از اینها نیست و فقط دلت خواسته چند دقیقه آرومتر نفس بکشی، همینجا بمون. من خوشحالم که امروز با صدام مهمون کنج خلوت تو هستم، جایی که شاید هیچ کس ندونه در دل تو چی میگذره، اما خودت خبر داری، خدا خبر داره. پس چند دقیقه با من همسفر باش با غزلی از حافظ، غزلی که از زیبایی شروع میشه اما در نهایت من و تو رو به یک سوال خیلی جدی درباره دل و انتخاب و وفاداری میرسونه. درود و مهر به شما عزیزان، خیلی خوش اومدید به کانال راز. خوشحالم که دوباره چند دقیقه کنار هم هستیم. قبل از اینکه غزل رو بخونیم یک دعای ساده ولی جدی دارم. خدایا دل هر کسی رو که این صدا رو میشنوه آروم کن. اگر نگرانی در دلش هست راهی برای عبور از اون نشونش بده. اگر منتظر خبریه که خیرش در اون هست، اون خبر رو به بهترین شکل بهش برسون. اگر درگیر تصمیمیه ذهنش رو روشن و دلش رو آروم کن و اگر چیزی رو از دست داده بهش کمک کن بفهمه که هر از دست دادنی پایان راه نیست و اگر چیزی قراره وارد زندگیش بشه، خدایا ازت میخوام اونو در زمانی وارد کنی که واقعاً به صلاحشه. خدایا آدم‌هایی رو سر راه ما قرار بده که بودنشون باعث آرامش میشه، نه آشفتگی. درهایی رو باز کن که پشتش خیره و اگر دری به روی ما بسته شد کمکمون کن بفهمیم شاید پشت اون در چیزی برای ما نبود و از همه چی مهمتر کمکمون کن اونقدر به خواسته هامون وابسته نشیم که خیر خودمون رو فراموش کنیم. الهی آمین. حالا تمرکز کن، تصور کن، تجسم کن هر آنچه که در انتظارش هستی.
خب اگر آماده ای بریم سراغ غزل 289 از لسان غیب حافظ شیرازی تا ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چه پیام برامون داره. میگه مجمع خوبی و لطف است و عذار چو مهش، لیکنش مهر و وفا نیست خدایا بدهش. دلبرم شاهد و طفل است و به بازی روزی بکشد زارم و در شرع نباشد گنهش. من همان به که از او نیک نگه دارم دل، که بد و نیک ندیده است و ندارد نگهش. بوی شیر از لب همچون شکرش می آید، گرچه خون می چکد از شیوه چشم سیهش. 14 ساله بتی چابک و شیرین دارم، که به جان حلقه به گوش است و مه 14ش. از پی آن گل نورسته دل ما یارب، خود کجا شد که ندیدم در این چند گهش. یار دلدار من ار قلب بدین سان شکند، ببرد زود به جانداری خود پادشهش. جان به شکرانه کنم صرفه گر آن دانه در، صدف سینه حافظ بود آرامگاهش. بریم سراغ تعبیر ابیات و در ادامهش پیام و راز غزل و در آخر هم فال این 8 بیتی از حافظ شیرازی. اگر بخوایم یه نگاه خیلی ساده از بالا به این غزل بندازیم، ممکنه فکر کنیم حافظ فقط داره درباره یک معشوق زیبارو صحبت میکنه، اما این غزل خیلی بیشتر از یک تعریف عاشقانه از زیباییه. حافظ از همون بیت اول یک تضاد عجیب و وارد غزل کرده. میگه معشوق من از هر جهت زیباست، همه خوبی و لطف در چهره او جمع شده، اما مهر و وفا نداره. و بعدش حافظ از خدا میخواد که خدایا مهر و وفا رو بهش بده. همینجا باید یه مکس کنیم، چون که تمام غزل روی همین تضاد ساخته شده. زیبایی هست اما وفاداری نیست، جذابیت هست اما امنیت نیست. تو میدونی من دارم از چی حرف میزنم وقتی میگم جذابیت هست امنیت نیست. امنیت منظورم اون حس آرامشیه که از عشق میخوایم، اون رهایی و آزادگی که در پیدا کردن عشق میتونه یک فرد باشه، میتونه یک بینش باشه، میتونه یک سبک زندگی باشه، میتونه یک مسیر باشه. اون امنیت نیست. عشق هست اما اطمینان نیست و این موضوع چقدر به زندگی امروز ما شباهت داره، چقدر قابل لمسه. و این میشه که حافظ بعد از گذشت این همه سال انگار امروز برای من و تو حرفی به این تر و تازگی داره. تا حالا چند بار توی زندگی چیزی رو دیدیم که خیلی زیبا بوده اما برای ما مناسب نبوده. چند بار یک آدم رو دوست داشتیم اما رفتارش به ما آرامش نداده. چند بار یک فرصت کاری ظاهراً بسیار خوب پیش اومده اما درونش چیزی نبوده که بتونیم بهش اعتماد کنیم. اینا رو لازمه بدونیم. ما چند بار چیزی رو خواستیم فقط چون زیبا بوده، نه چون برامون خوب بوده. حافظ اینجا یک درس مهم برای ما داشت. هر چیزی که زیباست الزاماً برای تو خوب نیست و شاید این یکی از مهمترین پیام‌های
فال امروز تو باشه. حالا برگردیم به خودت. غزل دیگه. حافظ تو این غزل با کسی روبروه که جذاب، دوست داشتنیه، دلرباست، اما هنوز به بلوغ مهر و وفا نرسیده. میگه معشوق من هنوز توی مرحله‌ایه که بیشتر با عشق بازی میکنه تا اینکه مسئولیت عشقو بپذیره. و این دقیقاً جاییه که حافظ به جای اینکه فقط شکایت کنه داره به خودش برمیگرده. میگه من بهتر دلمو هوشیار نگه دارم، من بهتره که عاقلانه تر رفتار کنم. یعنی چی؟ یعنی من نمیتونم دیگری رو مجبور کنم اونطوری که میخوام رفتار کنه، اما میتونم مراقب دل خودم که باشم. این جمله رو توی ذهنت یه گوشه قلاب کن، چون میدونم یه روزی یه جایی به دردت میخوره. تو مسئول رفتار دیگران نیستی، اما مسئول مراقبت کردن از افکار و قلب خودت هستی. اگر کسی تو رو دوست داره باید در رفتار اون هم چیزی از این دوست داشتن دیده بشه. اگر کسی میگه اهمیت قائله، باید نشونی از توجه و احترام درش وجود داشته باشه. اگر یک فرصت قراره آینده تو رو بسازه، باید چیزی بیشتر از ظاهر جذاب داشته باشه. حافظ در این غزل میگه زیبایی کافی نیست، مهر لازمه، وفا لازمه، بلوغ لازمه، مسئولیت لازمه. و هشدار غزل اینه که میگه بذار اینجا یک لحظه خیلی جدی حرف بزنیم. میگه شاید تو هم توی زندگیت کسی رو داشته باشی که خیلی دوستش داری، خیلی جذبت کنه. وقتی هست همه چیز برات زیباتر میشه، اما وقتی نیست تو میمونی و یک عالم سوال. چرا جواب نداد؟ چرا سرد شد؟ چرا رفت؟ چرا برگشت؟ چرا حرفش با رفتارش یکی نیست؟ و اینجاست که حافظ به ما یک معیار میده، مهر و وفا. یعنی ممکنه کسی فوق‌العاده جذاب باشه، اما اگر امنیت عاطفی نداشته باشه دل تو رو خسته میکنه. ممکنه یک فرصت فوق‌العاده به نظر برسه، اما اگر پایه درستی نداشته باشه آیندت رو به هم میریزه. ممکنه چیزی رو خیلی بخوای، اما نرسیدن به اون در نهایت خیر تو باشه. پس اگر نیت امروز تو درباره یک آدمه، این غزل ازت نمیخواد فقط بپرسی آیا دوستم داره یا نه. یک سوال مهم بپرس، آیا بلد هست دوست داشته باشه یا نه. این دوتا چون با هم دیگه فرق داره. خیلی ها دوست دارن اما بلد نیستن دوست داشته باشن. خیلی ها دل بستن اما بلد نیستن وفادار باشن. خیلی ها تو رو میخوان اما نمیتونن برای داشتن تو مسئولیت بپذیرن. و حافظ دقیقاً درباره همین تفاوت داره صحبت میکنه. و میرسیم به اون راز پنهان غزل. یکی از کلیدواژه های این شعر واژه‌ای مثل طفل، نورسته و 14 سال است. حافظ چند بار به نوعی ناپختگی رو داره اشاره میکنه. معشوق زیباست، شیرین، جذاب، اما هنوز کامل نشده. هنوز تجربه کافی نداره. هنوز نمیدونه با دل دیگری داره چی کار میکنه. این میتونه یک استعاره بسیار عمیق برای زندگی باشه. گاهی مشکل از این نیست که چیزی بده، مشکل اینه که هنوز آماده نیست. یک رابطه ممکنه خوب باشه اما دو نفر هنوز برای اون آماده نباشن. یک فرصت ممکنه عالی باشه اما زمانش هنوز نرسیده باشه. یک رویا ممکنه ارزشمند باشه اما هنوز مهارت لازم
برای رسیدن به اونو برای خودت نساخته باشی. پس همیشه نه به معنای هرگز نیست. گاهی نه یعنی هنوز نه، و این تفاوت خیلی مهمه. اگر امروز چیزی در زندگی دیر شده، شاید لازم نباشه فوراً نتیجه بگیری که قرار نیست اتفاق بیفته. گاهی زندگی فقط داره تو رو آماده میکنه. این پیام یک مورد خیلی مهمی داره برای کسی که دلش شکسته. اگر نیتت عشقه، این قسمت رو خوب گوش کن. این غزل لزوماً وعده بازگشت یک نفر رو بهت نمیده و نمیخوامم بهت بگم که حتما برمیگرده، چون حافظ رو نباید تبدیل به یک ابزار پیشگویی قطعی کنیم. اما این غزل یه چیز خیلی ارزشمندی رو بهت میگه و اون هم معیار تشخیصه. اگر کسی برگشت، سوال فقط این نیست که برگشت یا نه، سوال اینه که آیا این بار مهر و وفا هم با خودش آورده؟ اگر همون آدم با همون رفتار قبلی برگرده، بازگشت چه فایده ای داره؟ اگر همون بی‌توجهی ها، همون سردی، همون بلا تکلیفی ها، همون شکستن دل دوباره تکرار بشه، آیا فقط برگشتن یک نفر کافیه؟ حافظ میگه نه، دل تو ارزشمندتر از این حرف هاست. اگر نیت کار، پول و آینده داشتی، باز هم این غزل حرفی برای گفتن داره. زیبایی ظاهری یک فرصت رو با ارزش‌های واقعی اون خواهشاً اشتباه نگیر. اگر یک پیشنهاد کاری خیلی جذاب هست، جزئیاتش رو بررسی کن. اگر یک معامله سود بزرگی رو داره بهت وعده میده، ریسک اون رو هم بررسی کن. اگر کسی پیشنهاد همکاری داده، فقط به حرفای زیباش نگاه نکن، سابقه و رزومه اون شخص رو هم ببین. اگر قراره تصمیم مالی بزرگی رو بگیری، هیجان رو خواهشاً از تصمیم جدا کن، چون پیام بیت اول دقیقاً همینه. ظاهر زیباست اما مهر و وفا رو هم بررسی کن، یعنی پشت ظاهر رو هم ببین. و این برای امروز شاید یکی از کاربردی ترین پیام های غزل باشه. اگر در انتظار یک اتفاقی هستی، یکی از پررنگ ترین موضوعات این غزل انتظار بود. حافظ از چیزی حرف میزنه که دوستش داره اما هنوز کامل به اون نرسیده و این حالت برای خیلی از ماها آشناست. تو ممکنه منتظر یک جواب باشی، منتظر نتیجه یک کار، تماس، پول، منتظر قبولی، منتظر شروع یک رابطه، منتظر باز شدن یک مسیر. و انتظار یکی از سخت‌ترین قسمت‌های زندگیه، چون در انتظار تو نه کاملا در گذشته و نه هنوز در آینده، وسط راهی. و دقیقاً در همین وضعیته که ذهن شروع میکنه به ساختن داستان. میگه نکنه نشه، نکنه دیر شده، نکنه اشتباه کردم، نکنه باید رهاش کنم. پیام حافظ اینجا خیلی ظریفه. قبل از اینکه چیزی رو رها کنی، ببین واقعاً به پایان رسیده یا فقط هنوز به زمان خودش نرسیده. و این به معنای چسبیدن کورکورانه نیست، بلکه یعنی تصمیم از روی ترس نگرفتن. حال و هوای این غزل رو اگر بخوام فال امروز رو بگم، چند تا مضمون جالب داره تکرار میشه. میگه فرصت‌های تازه پیش روته، تمرکزتو بیشتر کن، بازنگری توی اهداف و توجه به روابط و بهش دقت کن. اگر موقع باز کردن این پیام، شنیدن این فال، یک نفر توی ذهنت بوده، یک اسم، یک چهره، یک خاطره، یه آدمی که شاید مدت هاست باهاش حرف نزدی، این غزل میگه احساست واقعیه. اما درباره طرف مقابل باید عمل رو ببینی، نه فقط نشونه ها رو. اگر علاقه‌ای هست باید
در رفتار خودش رو نشون بده. اگر پشیمونی هست باید در تغییر رفتار دیده بشه. اگر بازگشتی هست باید با مسئولیت همراه بشه. اگر هم حرفی زده میشه باید پشتش عمل باشه. این غزل برای تو نمیگه چشم بسته منتظر بمون، میگه دل داشته باش اما عقل رو خاموش نکن. اگر نیت درباره پول و گشایش بوده، یک گشایش ممکنه از جایی بیاد که انتظارشو نداری، اما برای تشخیص فرصت خوب از فرصت بد و فریبنده باید صبر و دقت کنی. اگر پیشنهادی بهت داده شده همه جوانبش رو بررسی کن. اگر قصد فروش چیزی رو داری فقط به اولین پیشنهاد نگاه نکن. اگرم قصد خرید داری هیجان رو کنار بذار. اگر بیزینس، کار، فعالیتی رو شروع کردی ممکنه نتیجهش دیرتر از چیزی که تصور میکنی برسه، اما در عین حال حافظ به تو هشدار میده به خاطر علاقه زیاد ارزش واقعی چیزی رو بیشتر از حد تصور نکن. به خاطر علاقه زیاد ارزش واقعی چیزی رو بیشتر از حد تصور نکن، چون وقتی دل چیزی رو میخواد گاهی نقص هاشو نمیبینه. اگر تصمیمی برای رفتن، تغییر شهر، تغییر کشور، تغییر شغل یا شروع مرحله تازه در زندگی داری، این غزل پیامش مهم بود. جذابیت مقصد کافی نیست. ببین اونجا چه چیزی منتظرته: امنیت، آرامش، آینده، فرصت رشد، آدم‌های درست. فقط به این دلیل که یک زندگی از دور زیبا دیده میشه معنیش این نیست که از نزدیک هم همونقدر زیبا باشه. اما اگر با تحقیق و آگاهی به این نتیجه رسیدی که مسیر جدید برای تو مناسبه، ترس نباید تمام زندگیت رو متوقف کنه. شاید فال امروز درباره یک آدم دیگه نباشه، شاید درباره خود تو باشه. شاید معشوق در این غزل نماد چیزی باشه که تو همش دنبالش بودی، مثل تأیید دیگران، موفقیت، پول، شهرت، رابطه یا حتی تصویری که از خودت ساختی، چیزی که زیباست اما شاید مهر و وفایی که فکر میکنی باید به تو بده هیچ وقت نداده. و اینجاست که شاید لازم باشه از خودت بپرسی من دارم دنبال چی میدوام؟ آیا واقعا برای من خوبه یا فقط چون دیگران اونو زیبا و موفق میدونن منم میخوامش؟ این سوال میتونه زندگی آدمو تغییر بده. اگر بخوام تمام غزل رو برای تو در چند جمله خلاصه کنم، اینو دارم برات که چیزی ممکنه زیبا باشه اما مناسب نباشه. کسی ممکنه جذاب باشه اما آماده دوست داشتن نباشه. فرصتی ممکنه درخشان باشه اما ارزش پذیرفتن رو نداشته باشه. و چیزی ممکنه دیر برسه اما ارزش صبر کردن رو داشته باشه. پس امروز نه عجول باش نه ناامید، فقط دقیق تر نگاه کن. اگر کسی رو میخوای عملش رو ببین. اگر فرصتی رو میخوای پشت ظاهرش رو بسنج. اگر منتظر نتیجه‌ای هستی زمانش رو در نظر بگیر. و اگر چیزی رو از دست داده ای فوراً فکر نکن که زندگی علیه تو بوده. گاهی خدا چیزی رو از دستت میگیره چون میخواد دستتو برای چیزهای بهتری خالی کنه. نشونه‌ای که باید امروز با خودت از این غزل ببری اینه که هر وقت امروز در برابر یک تصمیم قرار گرفتی از خودت 3 سوال بپرس. آیا این چیز فقط زیباست یا واقعا خوبه؟ آیا چیزی که میبینم در عمل هم همون چیزی هست که داره ظاهرش نشون میده؟ آیا انتخاب من از روی آرامشه یا از روی ترس؟ اگر جواب این 3 سوال رو صادقانه بدی خیلی از سردرگمی‌هات کمتر میشه. دوست خوبم،
شاید امروز حافظ نیومده باشه که بگه دقیقاً چه اتفاقی قراره برات رخ بده. شاید اومده باشه تا به تو یاد بده چطور با اتفاقی که قراره بیفته روبرو بشی. اگر کسی وارد زندگی شده فقط به زیبایی حضورش نگاه نکن، ببین آیا مهر و وفا هم داره. اگر فرصتی اومد فقط به ظاهر درخشانش نگاه نکن، ببین آیا آینده‌ای واقعی پشتش هست. اگر چیزی دیر شد فوراً ناامید نشو. اگر چیزی از زندگیت رفت فوراً خودتو شکست خورده ندون، چون گاهی زندگی چیزی رو از ما میگیره تا چیزی که مناسبون هست و برامون آزاد و در دسترسمون قرار بده. این زیباترین راز غزل امروز بود. حافظ در پایان میگه که اون گوهر ارزشمند رو پیدا میکنم. اگر اون چیزی رو که واقعا ارزشمند هست به دست بیارم، جونم رو براش صرف میکنم. یعنی در نهایت زندگی درباره این نیست که چند چیز داشته باشین، درباره اینی که چه چیزی واقعا ارزش دل دادن و داره. پس اگر امروز نیتی در دل داری، از خدا نخواه فقط به خواستت برسی، بخواه که اگر رسیدن به اون خیر تو هست راهشو باز کنه، اگر نیست اونقدر آرومت کنه که بتونی رهاش کنی. چون بعضی موقع به نظرم بزرگترین اجابت دعا این نیست که خدا همه چیزی رو که میخوای بهت بده، بلکه چیزی رو که به ضررت هست ازت دور کنه به خدا. حتی اگر اون لحظه نفهمی چرا، باز هم خیر درونه. امیدوارم هر کسی که این فال رو با نیت پاک شنیده امروز یک قدم به آرامش نزدیکتر بشه. اگر دلش شکسته ترمیم بشه، اگر منتظره صبرش با خیر همراه باشه، اگر در دوراهیه مسیر درست رو ببینه، اگر شروعی تازه داره شجاعت ادامه دادن رو پیدا کن و اگر کسی رو دوست داره عشقش با احترام و وفاداری همراه باشه و اگر چیزی قرار نیست در زندگیش بمونه خدا بهش قدرت رها کردن رو بده. خدایا برای همه کسانی که این چند دقیقه رو با من همسفر شدن بهترین ها رو رقم بزن، دلشون رو از ترس خالی و از امید پر کن، راهشون رو روشن کن و هر چیزی که خیرشون در اون هست و آروم و زیبا سر راهشون قرار بده. الهی آمین. یادت باشه هر چیزی که زیباست لزوما سهم تو نیست، اما چیزی که واقعا سهم توه قرار نیست آرامش قلب تو از تو بگیره. تا پیام بعدی و غزل بعدی مراقب دل خودت باش و اگر امروز فقط یک جمله از حافظ با خودت بردی اون این باشه که پشت هر زیبایی دنبال مهر و وفا بگردی. و اینو بگم که لابلای مشغله زندگی کارهای روزانه خوندن کامنت های شما به من انرژی میده و اینو از من دریغش نکن. ویدیو رو لایک کن، چنل رو سابسکرایب کن و پیامی رو که به دلت میشینه با دیگران به اشتراک بذار که این جریان انرژی ادامه داشته باشه. پوینده باشی و پایدار.